در بهشت فقط آرامشه، فقط صفا و صمیمیته، فقط محبته، هیچ عقده‌ای وجود نداره، هیچ عوارض منفی وجود نداره. روبروی هم تختای از تختای بهشتی نشستن، اتوماتیک میاد بالا میره پایین. و نزعنا ما فی قلوبهم من غل اخوانا علی سرر متقابلین و نزعنا ما فی صدورهم من غل. خدا میگه ما وقتی که بهشتیان وارد بهشت میشن هرچی غل و کینه و حقد و حسد از سینه‌هاشون میکشیم بیرون. این دل میشه پاک بهشتی. روبروی هم رو تختای بهشتی میشینن، از محبت و نگاه هم دیگه سیر نمیشن. سبحان الله. این تخت خودش میره بالا میاد پایین، شاخه درخت با میوه‌هاش با خوشه‌هاش میاد کنار دهنشون. سبحان الله. لعابتون سرازیر شده، آب دهنتون کم کم داره سرازیر میشه، بوی بهشت داره میاد. اشکال نداره 4 قطره اشکم بریزید برای وقتی این صحبت ها میشه دلتون هوایی بشه، هوای فردوس اعلی بشه. فادخلوها بسلام. سبحان الله. دیگه بزرگترین لذتی که بهشت اصلا فراموش میشه، هوش و حواس از انسان تو بهشت میگیره وقتی که خداوند پرده بلند میکنه میگه من همون رب العالمینم که در دنیا رو به قبله می ایستادی. سبحان الله. انگار که بهشت فردوسی دیگه وجود نداره. اون دیگه چیه که انسان وقتی شایسته و لایق میشه که خداوند پرده رو بلند بکنه بگه وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، اون روز دیگه صورتهای همینجور میدرخشه. الله نور السماوات والارض منعکس بشه تو صورت تو بهشت. دیوانه میشه. بهشت رو فراموش میکنی، جوی عسل فراموش میکنی، جوی شراب فراموش میکنی، جوی شیر رو فراموش میکنید. اون خوشه های میوه های متنوع و بهشتی فقط در اسم با میوه های دنیوی. هیهات بین انگور بهشتی و انگور اونجا همش مزه است، شکم ورم نمیکنه. تو دهانت که میذارید نعمت‌های بهشتی آب میشه، همون فقط مزه است. نه اینکه 4 تا خرما خوردی یا 4 تا دونه انگور خوردی شکمت ورم بکنه دیگه نتونی بخوری. مثل مور و ملخ جوانا باید بریزن به مساجد، مثل پروانه هایی که دیوانوار دور شمع جمع میشن. درهای خانه خدا در دنیا بازه. جوانای عزیز، در هر گوشی دنیا که هستید صدای منو میشنوید، این صدای یک دوسته، یک برادره که شما رو دوست داره. خواهرم در هر کجا که هستید، خدا مال همه است. شکر خدا بکنید که خدا مال یک قشر خاصی نیست، مال شیخا و آخوندا نیست، فقط خدا مال همه است. خدا مال لاتان هست، همون لات هم بنده خداست، همون بی‌حجاب هم بنده خداست. نباید ناامید بشه. وقتش رسیده که آشتی بکنیم با الله.